با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان، سعید بهبهانی هستم. در این 27 روز از 10 ماه در 14 سال از 3 هزاره خوشحال و خرسند از اینکه این برنامه ها مورد توجه شما نازنینان واقع شده است. همطور که شما ناظر هستید و شاهد هستید، ما تغییراتی در ساعت پخش برنامه دادیم. امیدوارم که از طریق شما خوبان و نازنینان بتونید که این رو به سایر دوستان هم منتقل کنید که ساعت برنامه تغییر کرده، اون عزیزانم بتونن به جمع بپیوند. ایده ام خوشحال از اینکه این ساعت ها به این شیوه در آمده است. ایده هم ناراضی هم میگن که همزمانی دارد با برنامه های افق و نمیدونم بی بی سی و دیگران و آقای میبودی و اینا. گفتیم خب همه داستان در این ماجراش در همین استش که تو بتوانی توی یک رقابت سخت بتونی کارو پیش ببری، وگرنه در جای دیگه که ایشکی نداره. اون ساعت ها میگفت اون ساعت هایی که تو داشتی اون تلویزیون جوار فروشی میکرد، اون یکی نمیدونم چی میکرد، بقیه هم تکرار بودن. بنابراین گفتیم حالا بذار، ما راه دیگه‌ای در حقیقت نداریم، تنها راهی که برام باقی مونده همین مسیری است که دارم ادامه میدم. اجازه بده که به عرضت برسونم و همطور که روی مانیتورتون ملاحظه می‌فرمایید گفتگو می‌کنیم با آقای حسن اعتمادی، کنشگر سیاسی، چهره‌ای آشنا برای همه عزیزانی که دل به گروه میهن دارن. علت این که آقای اعتمادی رو دعوت کردیم این استش که یک چند موضوعست. یکی اصولا بفهمیم که ایران در این شرایطی که هست، وضعیت داعش، رابطهش با عربستان سعودی، این شیخی رو که میخوان در اونجا اعدام کنن و نامه‌ای که آقای رفسنجانی نوشته به پادشاه عربستان و ازش خواسته که این کار رو نکن چون دعوا میشه و بیا صلح بکنیم با هم دیگه، و ماجرای اسید پاشی و این شرایطی که به وجود آمد. روز جمعه هم یه نکته‌ای بود که اونایی که در برنامه رو حتما دنبال کردید شاهد بودید که در اون 2 پیش که ماجرای ریحانه پدید آمد، دوستی زنگ زد به من همینجا روی خط تلفن و من گفتش که شما چرا اعتراض نمی‌کنی نسبت به این؟ گفتم اینو الان اعدام نمی‌کنن چون شرایطشون بهشون اجازه نمیده. ولی روز جمعه مطمئن بودم که اینا دست به این جنایت خواهند زد برای اینکه مسیر جامعه رو تغییر بدن به خیال خودشون، که فکر نکنم که این بتواند ماجرای اسید پاشی رو به حاشیه برانه. اجازه بده که وقت رو بیش از این ضایع نکنم، با این مقدمات بریم خدمت آقای اعتمادی. ضمن عرض سلام به ایشون چش میخوایم که یه قدری راجع به اوضاع ایران و منطقه و این وضعیت داعش، عراق، اینها چجوری میبینه صحنه رو، او چجوری میبینه و تصویر او رو در حقیقت از زبانش بشنمه. آقا من به شما سلام میکنم و خوشحالم که دعوت ما رو پذیرفتی. لطف میکنید میکروفون در اختیار شماست، میشنویم نظر شما رو، یک شمای کلی با ما بدید ببینیم که شما این تصویر منطقه رو چجوری ارزیابی میکنی، چه تصویری ازش ارائه میدی. بفرمایید. خواهش میکنم جناب سعید بهبهانی، خدمت شما سلام عرض میکنم، خدمت بینندگان برنامه شما هم سلام عرض میکنم و امیدوارم که عصر و روز و شب خوبی داشته باشید، به خاطر اینکه برنامه شما رو من میدونم علاقه‌مندان به تلویزیون شما در نقاط مختلف دنیا تماشا میکنم. عرض کنم که خب مواردی شما بهش اشاره کردید، اگرچه به طور مجزا میشه در خصوص هر کدام از اونها کمی صحبت کرد، اما خب در مجموع شما هم که شما به درستی اشاره کردید، اینا مجموعه شرایطی است که امروز کشور ما باش مواجه است. بخشی از اونها مختص جامعه خود ایرانیه، یعنی متعلق به خود کشور ماست. مسئله اسید پاشی که به طور نمونه شما بهش اشاره کردید، یا بحران‌های داخلی که رژیم و که در رأس اون بحران هسته‌ای است که باش مواجه است، و بخش دیگر اون هم مسئله است که مربوط به بحران منطقه‌ای و حتی بحران جهانی است. امروز من در بین خبرها با
یه خبر روبرو شدم که خب به واقع به نوع خودش تکان دهنده بود و این بود که آلمانی ها اعلام کردند که گروه داعش موشک‌هایی رو در اختیار داره که این موشک‌ها قادر هستن که هواپیماهای مسافربری رو هدف قرار بدن. طبیعتاً با توجه به این موقعیتی که از لحاظ جغرافیایی داعش داره، یعنی در منطقه‌ای که هم به خاک سوریه نزدیک، هم به خاک ایران و هم در عراق و در ترکیه، حتی میتونه در هر زمانی که لازم باشه برای دور داعش یک چنین اقدامی رو هم بکنه و فاجعه و پشت سر فاجعه به وجود بیاره. در همین خبر هم اومده بود که این موشک ها، بخشیش از این موشک ها به اصطلاح ساخته دهه سالهای 1970 و بخشی از اونها موشک های مدرن و جدیده. ظاهرا این موشک ها ساخته کشور روسیه هستن و گفته میشه که بعد از اینکه داعش تونسته مراکز نظامی عراق و سوریه رو تصرف بکنه، این موشک‌ها رو در اختیار خودش داره. علاوه بر اون، حتی قبل از اونم اعلام شده بود که داعش بمب‌های شیمیایی هم در اختیار داره و باز هم اعلام شده بود که چند پرونده هواپیمای نظامی هم تونسته بود در پیشرفتایی که در خاک سوریه کرده بود بتونه اونها رو هم به دست بگیره. منظورم از اشاره به وضعیت و موقعیت داعش بیشتر به این خاطره که بگم که گروه داعش یک مسئله جدیه، همونطور که همه ما میدونیم و روز به روز خبرهای هم که شنیده میشه این جدی بودن بیشتر مشخص میشه و متاسفانه به دلیل ناروشن بودن و مشخص نبودن سیاستهای کشورهای منطقه‌ای و همچنین کشورهای دیگر و قدرت‌های بزرگ جهانی این چشم‌انداز وجود نداره به نظر من که گروه داعش به راحتی تسلیم بشه یا اینکه از بین بره و از قدرت نظامیش و نفوذش در منطقه کمتر بشه. من امروز با یکی از دوستانی که در منطقه اقلیم کردستان زندگی می‌کنه صحبت می‌کردم، میگفتش که در سلیمانیه و در اربیل گاهی وقتا من با افرادی برخورد کردم که اینها دارن برای گروه داعش حتی در منطقه اقلیم کردستان عضوگیری میکنن. البته نه، منظورم این نیست که بیشتر از مردم خود همین منطقه، یعنی کردهای عراقی در این مناطق، بلکه از جوانانی که از کشورهای مختلف، از مصر، از ایران، از سوریه، از افغانستان، در سالهای پیش، در ماهای پیش اومده بودن در اونجا کار بکنن. به امروز دولت اقلیم کردستان به خاطر مشکلاتی که در مقابل این حکومت اقلیمی هم قرار گرفته، با مشکلات اقتصادی مواجه شده، در اونجا تورم به وجود اومده، بیکاری به وجود اومده و صاحب کارا دارن کارگرهای غیر بومی رو که از کشورهای دیگه اومده بودن دارن اخراج میکنن و حتی دستمزد بعضی از اونها پرداخت نمیشه و معمولا در یک چنین شرایطی جریاناتی مثل داعش به سادگی میتونن از این موقعیت بهره برداری بکنن و بتونن عضوگیری های جدید هم بکنن. با خود این دوستی که صحبت میکردم میگفت من خودم شاهد بودم که چطوری یکی از این سمپاتای گروه داعش که اخیراً از موسل خودش رسونده بود در اربیل با اونجا کار میکرد، میگفت راجع به این که در اونجا چه میگذره و اون چرا که تعریف میکرد برای یک جوان روستایی، حالا از هر کدوم از کشورهای منطقه اومده باشه، یک جوان محروم، یک جوانی که به هر حال اگر امروز کار نکنه شاید گذران زندگی برای دو روز بعد براش مشکل باشه، خیلی وسوسه انگیزه که در مناطقی که داعش نفوذ کرده امکانات مالی خوب داره و زندگی مناسبیه و بر اساس باز خواست فرهنگ اونها که زنها و دخترهای جوان حجاب دارن و کسی نمیتونه دزدی بکنه، کسی نمیتونه دست به حریم خصوصی به اصطلاح خانوادگی افراد دراز بکنه و اینها مطالبی است که میتونه هر جوان متعصب مذهبی رو به اصطلاح آماده بکنه برای دعوت
این پیوستن به گروه داعش. در اینجا خواستم به این موضوع اشاره بکنم که در این حال وضعیت اقتصادی کشورهای در منطقه هم خوب نیست. در عراق و از جمله بازم در منطقه اقلیم کردستان در طی 2 ماه گذشته حقوق بعضی از کارمندان حتی پرداخت نشده و همونطور که عرض کردم تورم بالا گرفته. و از طرف دیگه هم باز همونطور که میدونید هنگام به اصطلاح حمله گروه داعش به موسل و نزدیک شدنشون به اربیل نیروهای نظامی ایران در منطقه حضور پیدا کردن و همونطور که باز اطلاع دارید نظامیان و سپاه قدس و با همکاری پیشمرگ‌های کرد تونستن در مقابل گروه داعش بایستن و اجازه ندن که داعش به منطقه اقلیم کردستان به منطقه اربیل و سلیمانیه نزدیک بشه و به همین خاطر گروه داعش نیروی خودش رو و حملات خودش رو برای اشغال مناطق دیگه به سمت کردستان سوریه گذاشت و به طرف کوبانی رفت و همطور که میدونید حدود 40 روزه که این شهر محاصره است، اگرچه بخش‌هایی از این شهر در اختیار مردم کوبانی است و اونا همچنان دارن مقاومت میکنن، اما این محاصره به نوعی هنوز وجود داره، حملات داره انجام میگیره و بر اساس اخبار و شواهدی هم که ما میشنویم هنوز اون کمک مؤثر جدی که بتونه واقعا از کوبانی ها حمایت بکنه در برابر این محاصره گروه داعش به نظر میرسه که به طور قطعی به وجود نیامده. کمک حملات هوایی ارتش نیروی هوایی ارتش امریکا و متحدینش هم اگرچه در مناطقی و در نقاطی باعث عقب نشینی گروه داعش شده، اما منجر به شکستن محاصره از 3 جهت حداقل منطقه کوبانی نشده. یعنی کوبانی ها فقط مرز ترکیه رو دارن و به غیر از مرز ترکیه از هیچ مرز دیگه بهشون نمیشه کمک رسوند، نمیشه ازشون حمایت کرد. و میدونید که در هفته گذشته زمانی هم که هواپیماهای امریکایی دارو و اسلحه برای کوبانی ها از طریق هوا فرستاد، بخشی از این اسلحه ها و داروها به دست گروه های داعشی افتاد. این نشون دهنده و این استش که در رو با توجه به وضعیتی که در اون منطقه هست حتی کمک رسانی هم به سادگی میسر نیست و به واقع این مردم کوبانی با دست خالی تونستن یک چنین مقاومت تاریخی و قهرمانانه ای را از خودشون نشون بدن، اگرچه هنوز سرنوشت و نتیجه این کار مشخص نیست. از سوی دیگه همونطور که میدونید دولت ترکیه هفته گذشته اعلام کرد که ما حاضر هستیم و اجازه میدیم که اگر پیشمرگان کرد عراق اگر قصد دارن از طریق ترکیه به گروه به کوبانی ها کمک بکنن ما این فرصت رو در اختیارشون میذاریم. و بعدم میدونید که این مسئله به مجلس یا پارلمان حکومت اقلیم کردستان برده شد، ابتدا در اونجا دربارش صحبت کردن، تصمیم گیری کردن و بعد از موافقت قرار شد که حدود 200 نفر از پیشمرگ‌های کرد برای کمک به کوبانیا اعزام بشن و بعدم این اعزام نیرو هم قرار شد در 2 نوبت صورت بگیره، 2 گروه 100 نفره به ترتیب این کمک‌ها رو بتونن انجام بدن. گروه 100 نفره اول وارد ترکیه شده بر اساس اخبار اطلاعاتی که هست، اما هنوز به اون شکل نتونسته به اصطلاح وارد اقدامات جدی بشه، اگرچه بازم سخنگوی دولت اقلیم کردستان اعلام کرده است که کمک‌های پیشمرگ‌های کرد عراقی به مردم کوبانی بیشتر به شکل پشتیبانی کردن از مبارزات خود پیشمرگ‌های کوبانی است و خود مردم مبارز کوبانی است، نه شکل دیگری. بر ترتیب من در این قسمت از صحبتم بیشتر متمرکز شدم رو وضع منطقه، یعنی منطقه بیشتر در منطقه عراق و مسئله منطقه سوریه، منظورم بیشتر منطقه که کوبانی ها در اختیار دارم و در اونجا زندگی می کنم و موقعیت گروه داعش و شرایطی که در منطقه اقلیم کردستان پیش اومده، بحرانی که وجود داره و زمستان هم در راه، با توجه به اینکه منطقه اقلیم کردستان مرزش با ایران یک مرز بسیار حیاتی و تعیین کننده است و همطور که باز میدونیم بخش اعظم مواد خوراکی که وارد اقلیم کردستان میشه از طریق ایرانه و سرما و برف میتونه موانعی رو در این رابطه ایجاد بکنه و خود اصولا سرما
باعث تورم بیشتر میشه و با توجه به مشکلات اقتصادی که کشور عراق در حال حاضر داره، همونطور که هم باز اطلاع دارید میدونید که قیمت نفت هم پایین اومده، تقریبا نفت یک چهارم قیمتش نزول کرده، الان دیگه حدود 84-85 دلار بشکل نفت در بازار بین المللی. و با توجه به این مسئله کشورهای مانند عراق، کشورهای مانند ایران که تمام سرنوشتشون و حیات اقتصادیشون بستگی به فروش صدور نفت و به اصطلاح قیمت نفت داره، در یک چنین شرایطی ضربه پذیرتر میشن و دچار مشکلات به اصطلاح بیشتری خواهند شد. البته خب بعدا در خصوص مسئله ایران خواهیم گفت که مسئله کم بود به اصطلاح پایین اومدن قیمت نفت چه مشکلاتی رو در این شرایط میتونه برای ایران به صورت مضاعف به وجود بیاره. من به خاطر اینکه صحبتام زیاد طول نشه ترجیح میدم با شما گفتگو کنم. حتما خوشحال میشه. عرضم به حضور شما که تو این شرایط که ترسیم میکنی، آیا فهم میکنی که سیاست خارجی ایران که در حقیقت سیاست توسعه طلبی است تا کجا میتونه ادامه پیدا کنه؟ آیا این سیاست موفق، ناموفق و این تبلیغاتی که راجع به سپاه قدس میکنن تا چه حد واقعا پای مایه داره؟ یعنی که نفوذ ایران تا به کجا میتواند باشد؟ موضوعی که میبینیم که در مقابلش عربستان، قطر، ترکیه، مصر حتی در مقابل ایران هستن، این تا کجا میتونه که این سیاست خارجی پیش بره؟ و وضعیت آقای روحانی رو میخوام بپرسیم که آقای روحانی تو این داستان کجا میتونه قرار بگیره؟ به نظرم نکته خیلی مهمیه. میدونید که هفته گذشته نخست وزیر عراق به ایران رفته بود، ایشون هم با رهبر انقلاب اسلامی آقای خامنه‌ای ملاقات کرده بود، هم با آقای رفسنجانی و هم با آقای روحانی، یعنی با عالی رتبه ترین مقامات جمهوری اسلامی، حکومت اسلامی ایران ملاقات کرده بودن. در تمام ملاقات هایی که صورت گرفته بود، هم آقای رفسنجانی، هم آقای روحانی و هم آقای خامنه ای وعده های کمک رسانی به عراق را داده بودن، حالا تحت عنوان کمک به مردم مسلمان عراق. این کمک ها و این ارتباط در رابطه با سوریه هم همونطور که باز همه ما میدونیم از سالها پیش وجود داشته. واقعیت اینه که حکومت اسلامی ایران به خصوص در سه دهه اخیر، یعنی بعد از پایان جنگ ایران و عراق، خودش رو سازماندهی کرد به خاطر اینکه بتونه به عنوان قدرت اصلی منطقه تعیین تکلیف و تعیین سیاست بکنه و تا به امروز هم این کار رو به اصطلاح انجام داده، اگر حتی به قیمت گرسنگی و فقر و فلاکت مردم ایران بوده، اگر به قیمت سرکوب و اعدام ها و پر کردن زندان ها از افراد منتقد و مخالف خودش بوده، اما کمک به سوریه و عراق به عنوان دو پایگاه اصلی این رژیم رو به هیچ عنوان کنار نگذاشته و تا همین امروز هم شما میبینید که نظامیان به اصطلاح ایران به خصوص سپاه قدس به عنوان یک جریان نظامی سازمان یافته حرفه‌ای به اصطلاح پرپشتوانه از هر لحاظ تسلیحاتی، جذبات نیروی انسانی و امکانات مادی اونها رو حفظ کرده. و به هر حال واقعیت اینه که حکومت‌هایی هم که بر سر کار هستن، چه در عراق و چه در سوریه، هر دوی اونها میدونن که بدون کمک‌های مؤثر سپاه قدس و امکانات مالی ایران قادر نخواهند بود در مقابل رقبای خودشون و مخالفین خودشون ایستادگی بکنن. واقعیت اینه که بشار اسد بدون کمک سپاه قدس نمیتونست اینقدر دوام بیاره. طبیعی است که نقش روسیه هم در این وسط نقش مؤثری بود، اما ایران هم با هماهنگی با روسیه این سیاست رو هم در عراق پیش بردن و هم در سوریه تا به امروز پیش بردن. دلیلش هم، یعنی یکی از دلایل اصلی که ایران اتکا میکنه و سرمایه گذاری میکنه رو این سیاست، یعنی این که بتونه در عراق و سوریه نفوذ خودش رو حفظ بکنه، این است که به موازات فعالیت‌های هسته‌ای و اتمی به عنوان دو بازوی فشار و دو بازوی تهدید در مقابل قدرت‌های بزرگ بین‌المللی است. یعنی
با این نفوذی که در این دو کشور داره و ما میدونیم این دو کشور هم برای جهان غرب اهمیت دارن، به خصوص عراق اهمیت ویژه‌ای داره، سوریه در این حال به خاطر یک اهرم فشار بر روی اسرائیل به عنوان یکی از متحدین کشور غربی نقش تعیین کننده‌ای داره، از اون طرف حزب الله لبنان در لبنان نقش تعیین کننده‌ای داره و تمام این بازوهای فشار، این ابزارهای فشار بر روی اسرائیل، بر روی کشورهای عربی مانند کشورهای مانند عربستان سعودی و در برابر قدرت‌های بزرگ ایستادن مانند امریکا و سایر کشورهای به اصطلاح غربی، میبایست به موازات هم فعالیت‌های اتمی و هسته‌ای خودش رو نگه داره به عنوان یک تهدید در برابر جهان غرب و هم نیروهای نظامی خودش رو برای تقویت دو حکومت دست نشانده و جریانات وابسته و دست نشانده مانند حزب الله لبنان و حماس، گروهایی که عرض کردم به عنوان جریاناتی که میتونن در برابر سایر رقبای ایران در منطقه که اسرائیل و عربستان سعودی به میل هست بتونن ایستادگی بکنن. بنابراین این شرایط ادامه پیدا خواهد کرد، یعنی اگر اوضاع مردم ایران از اون چیزی که امروز ما میشنویم، بحرانی که هست، تورمی که هست، بیکاری که هست و انواع و اقسام به اصطلاح تشنجات و فشارهایی که وجود داره، همه اینها یک طرف برای رژیم اهمیت داره و از طرف دیگر حفظ موقعیت نظامی خودش در عراق، در سوریه، در لبنان و در مناطق به اصطلاح فلسطینی نشین، به هیچ عنوان رژیم اسلامی ایران از این مناطق عقب نشینی نخواهد کرد تا زمانی که بتونه اون ابرقدرتی خودش رو در منطقه به اصطلاح اعمال بکنه و تثبیت بکنه، چون که به غیر از این راه دیگری برای نجات خودش در نظر نداره. از این بوجود شما که آخه شما در یه فرازی از فرمایشات اشاره کردی به قیمت نفت، یعنی قیمت نفت پایین اومده و خب اگه قیمت نفت پایین بیاد در نتیجه ایران هم که میدونیم شرایطشو میدونیم، اولا محدود در فروش و ارائه نفت، محدودیت داره، تحریم، ضمن این که لفت و لیس هم اونجا وجود داره و همواره اگر مثلا فرض کنیم قیمت نفت چون 100 دلار بوده، ایران همیشه تو بازار مثلا 85 دلار ارائه کرده، دیدی که اون مرده که بالاخره رئیس توتال بود و بعدم چندی پیش هفته پیش کشته شد، حالا باید ببینیم که اون چرا کشته شد تو این وسط، او اعلام کرد که ایران قراردادای تو داووس، گفت ایران قراردادای سکسی ارائه میدهد تا به این حد ازش نام بود. بنابراین این نشون میده که اگه قیمت نفت 100 دلاری همیشه تو بازار زیر قیمت ارائه کرده، به اضافه این که در ایران همیشه لفت و لیس و دزدی و این مسائل هم وجود داره، پس بنابراین اگه اون باز 85 بفروشه باید 10 15 دلار هم دوباره باید اونجا پرداخت بکنه، یعنی مثلا این نفت 100 دلاری رو این با 30% زیر قیمت به دستش میرسه، اگر که ماجرای مثل زنجانی اینا پیدا نشه که وسط را پولا رو بر بخورن و بالا بکشن و پس ندن. خب این وضع وقتی وضع اقتصادش این چنین است و این دولت هم در حقیقت بودجهش رو بر اساس بشکه 100 دلار تنظیم کرده، الان که قیمت نفت حدود 80 دلاره، بالای 80 دلاره، این چجوری میتونه که این چیزی رو که شما میبینی رو ادامه بده، یعنی حمایت مالی بکنه از اینا، چجوری میتونه این کار بکنه وقتی اون درآمد اصلی منبع قطع شده رو، چطوری میتونه این کار بکنه؟ ببینید آقای بهبانی، مسئله وضعیت اقتصادی حکومت اسلامی ایران از ابتدا یک وضعیت کاملا پیچیده، نامشخص و مافیایی بوده. ما از یک سو میدونیم که نفت میبایست از طریق شرکت نفت ایران استخراج بشه، صادر بشه و فروخته بشه و قانونا هم باید مبلغ فروش نفت به بانک مرکزی ایران سپرده بشه و باز با نظارت دولت پولی که از فروش نفت به دست میاد این تقسیم بشه در زمینه‌های مختلف برای به اصطلاح تامین احتیاجات مالی کشور. اما واقعیت اینه که در طی سالهای استقرار حکومت اسلامی ایران ما میبینیم که ارگانهای دیگری در رابطه با مسئله نفت دست دارن به طور مستقیم، از جمله سپاه پاسداران به عنوان یکی از اصلی ترین نهادهای قدرت، چه از لحاظ سیاسی، چه از لحاظ امنیتی، چه از لحاظ نظامی و چه از لحاظ اقتصادی و در تمام سطوح
بالاترین قدرت رو داره. در برابر چنین نهاد پرقدرت و بانفوذی طبیعتاً دولت‌هایی هم که بر سر کار میان چه نزدیک به این نهاد پرقدرت باشن چه نباشن، در برابر تصمیم‌گیری‌ها و عملکرد این نهاد به اصطلاح مؤثر و تعیین کننده نه نقشی دارن از لحاظ قانونی که بخوام رو کنترل کنن و نه میتونن اصولا تعیین تکلیف بکنن. بنابراین سپاه همیشه در رابطه با مسئله فروش نفت به طور خودمختار هم عمل کرده، اطلاعات کاملا موثق وجود داره که حتی در دوره های سپاه کشتی هایی که در اختیار داشته برای حمل و فروش صدور نفت رو اینها رو در روی دریاها با مراکز مافیایی دیگه خریداران نفت به صورت نقدی معامله می کردن. متاسفانه امروز در جهان شرایطی که به وجود اومده انواع و اقسام فسادها رو شما در سطوح مختلف میتونید ببینید، اگرچه در کشورهایی که قانونمند هستند و هنوز به هر حال دستگاه های قضایی قانونگذار و مجریان قانون به طور مستقل به طور نسبی هنوز عمل میکنن، جامعه مدنی وجود داره، کنترل مطبوعات هست، رسانه‌ای هست، مردم هوشیارتر هم نسبت به سایر مردمانی که در کشورهای مانند ما زندگی میکنن، یا بهتره بگم که حداقل امکان نظارت و دخالت و بیان اشکالات رو دارن. این مسئله واقعیت پیدا کرده، این فساد و این روابط مافیای اقتصادی و داره انجام میشه. در نتیجه بخشی از کسانی که در ایران صاحب قدرت هستن و وابستگان به اینها، سپاه پاسداران، ارگان‌های دولتی، دستگاه‌هایی که به اصطلاح به این جریان وابستگی دارن، شرکت‌های خصوصی و تجاری که بیشتر تجاری هستن، به این نهادهای قدرت به اصطلاح وابستگی دارن، برای اونها نه تنها این شرایط مشکلی رو بیشتر خواهد آورد، بلکه تو شرایط فساد و بحران و جنگ و درگیری اونها موقعیت بهتر رو پیدا میکنن برای سودجویی، چون از یک طرف به بهانه جنگ و نابسامانی هایی که هست مردم رو بهتر میتونن سرکوب کنن، بیشتر میتونن کنترل کنن و از طرف دیگه سود سرشاری رو ببرن. اما با این همه بخشی از نفتی که از ایران صادر میشه و فروخته میشه تحت نظر شرکت نفت و بانک مرکزی هم میتونه بشه. همونطور که اطلاع دارید امروز بعد از این مرحله به مرحله آزاد کردن به اصطلاح این پولهای ایران در بانکهای بین المللی، آزاد کردن اونها، مقداری از این پولها پرداخت شده و اگرچه در طی ماه گذشته تا میگفتن این پولها آزاد شده ولی هنوز به بانک مرکزی ریخته نشده، یا اینکه اگر اعتباری به وجود اومده این پولها در بانکهای خارجی است و دولت ایران میتونه با این پولها احتیاجات خودش رو تامین بکنه و خرید بکنه، اما اینها به صورت موقت، به صورت غیر قانونی و خارج از عرف موجود در روابط اقتصادی بین المللی است. و واقعیت اینه که حکومت اسلامی ایران با توجه به این شرایطی که درش قرار گرفته سعی کرده به خصوص بعد از روی کار اومدن دولت روحانی با وعده هایی که داده با به وجود آوردن به اصطلاح یک مقدار آرامش نسبی در جامعه این دوره رو پشت سر بگذاره و بتونه به صورت قانونمندتر از طریق فروش نفت درآمد بیشتر ایجاد بکنه، پولهای بلوکه شده رو آزاد بکنه، تحریم‌ها رو کنار بگذاره تا بتونه اقتصاد ایران رو نجات بده. ولی هیچ نشانه‌ای تا به امروز چه در رابطه با حل بحران هسته‌ای و مذاکراتی که تا این روز انجام گرفته و سوم آذر ماه تکلیف نهایی یا 24 آذر ماه می‌بخشید 24 آذر ماه تکلیف این معذرت میخوام شما تصحیح کردید درسته تا این آخرین مهلت مشخص بشه که برحال این مذاکرات به کجا خواهد کشید. تا همین امروز هم هیچ نشانه روشن و مشخصی برای حل این بحران وجود نداره. از طرف دیگر هم وضع اقتصادی رژیم، این هرج و مرج و فسادی که در درون ارگانهای حکومتی در ایران وجود داره، عرض کردم نقش سپاه پاسداران و شرکت‌های وابسته به اینها، حتی در رابطه با کنترلشون در رابطه با فروش نفت، اینها همه نشانه اینه که شرایط اقتصادی آینده ایران روز به روز بحرانی تر خواهد شد. وضع اقتصادی مردم شکننده تر از اون چیزی که امروز هست خواهد شد، اگرچه رژیم با تمام توان و با تمام تبلیغاتش کوشش میکنه که
یک نوع آرامش رو تلقین بکنه به جامعه و سعی کنه که بگه که اوضاع رو به بهبوده و شرایط در آینده با وعده‌ای که میده بهتر خواهد شد و ما از این وضعیت میتونیم بیرون بریم. نکته که اینجا فقط میخوام اضافه بکنم، چون شما اشاره کردید در رابطه با مسئله پایین اومدن قیمت نفت، اینم واقعیته که ایران همیشه در بازار سیام در رابطه با فروش نفت شرکت فعالانه داشته و اصولا این شرایط بعد از روی کار اومدن حکومت اسلامی، یعنی فروش بازار نفت سیاه از طریق به اصطلاح دولت ایران، حکومت ایران آغاز شد و واقعیت اینه که مصرف کنندگان این طلای به اصطلاح ارزشمند سیاه به خاطر حیاتی بودن نفت در تمام عرصه‌های اقتصادی بین المللی و صنایع بین المللی دامن زد و این موقعیت رو ایجاد کرد که کشورهای مانند ایران از این طریق هم بتونن هم در خدمت سرمایه‌داران بزرگ بین المللی باشن، هم در خدمت صاحبان زور و قدرت که در کشور ما بودن. شما اطلاع دارید که حتی بعد در دوران جنگ هم حتی روابط پنهانی وجود داشت بین بعد از پایان جنگ، در موقعی که صدام حسین در تحریم به سر می برد، در اون زمان حتی ایران با دولت صدام نمایندگانشون اینا همکاری می کردن برای حتی فروش نفت صدام در بازار سیاه با کشتی های نفت و پرچم ایران، در صورت که این نفت عراق بود. مسئله نفت در ایران به واقع یکی از عوامل اصلی بروز فساد و به وجود اومدن گروه های مافیایی شد که امروز ما می بینیم که 19 تا سازمان امنیتی در ایران به موازات هم کار میکنن. این 19 تا سازمان امنیتی بدون شک اینها در اختیار محافل مافیایی حکومتی و حاشیه حکومتی هستند که بتونن تسلط بیشتری بر روی اقتصاد و بازار و شرایط امنیتی و سیاسی هم ایران داشته باشن هم منطقه. بنابراین مسئله نفت با توجه به درآمد سرشاری داره، چه در بازار سیاه، چه با قیمت زیر قیمت استاندارد، چه با قیمت استاندارد، متاسفانه یکی از عوامل فساد در کشور ما بوده توسط حکومتی مانند ایران و امروز هم میبینیم در منطقه هم حتی این قضیه گسترش پیدا میکنه. گروه داعش نفت بشکه 30 دلار یا حتی من یا در یک جای خوندم 15 دلار رو در بازار میفروشه. واقعیت اینه که مصرف کنندگان هم از این فساد و از این هرج و مرج نهایت بهره برداری رو میکنن. کسانی که قراره برن در بازار نفت قیمت نفت 105 دلار و 100 دلار رو به امروز 85 دلار بخرن، وقتی شما نفت رو به قیمت 15 دلار و 30 دلار به اینا میدید، خب طبیعی است که خریدار شما میشن. حالا فرق نمیکنه هر کشوری باشه، هر کمپانی باشه، این دو طرف این فساد رو به وجود میارن بدون در نظر گرفتن اینکه اینها سرمایه مردمانی است که برای سالیان سال با اتکا به این ذخایر به اصطلاح انرژی در من در کشور اینا وجود داره میبایست زندگی میلیون ها انسان رو در این منطقه تامین بکنن، به اصطلاح امنیت برای اینا به وجود بیارن، آسایش به وجود بیارن، رفاه به وجود بیارن. اما متاسفانه با حضور و به وجود اومدن حکومت و دستجات فاسدی مانند حکومت اسلامی و گروه داعش و دولت های از این قبیل که ما در منطقه میبینیم، این فساد باعث بدبختی، باعث جنگ، باعث گرسنگی، باعث فرار از سرزمین‌هایی که سالیان سال مردم در اونجا زندگی کردن به عنوان پناهنده در فصل سرمایی که الان در منطقه به وجود اومده. 200,000 نفر فقط از کوبانی مهاجرت کردن به خاک ترکیه که در چادرها به سر میبرن. همین هفته پیش بود با یک بارندگی شدید بسیاری از این چادرنشینان ما به اصطلاح پناهنده سوریه‌ای و عراقی در زیر سیلاب قرار گرفته بودن، بچه و بزرگ و کوچک و پیر. کمک کردن به اونها به سادگی میسر نیست. بنابراین این فساد عالمگیر که به ویژه امروز خاورمیانه رو تحت تسلط و نفوذ خودش قرار داده، روز به روز داره فاجعه میآفرینه و عواملش هم در مرحله اول به باور من وجود همین حکومت ها و وجود همین جریاناتی هستن که تحت عنوان جریانات اسلامی و مذهبی و حکومت‌های اسلامی و غیر ذالک در طی این 3-4 دهه اخیر همه منطقه رو در اختیار گرفت. بسیار ممنون. اجازه بده که از این فاز بیرون بیایم بریم به بحث دیگه و یه مطلب دیگر رو با شما در میون بذارم. از این فرصتی که به ما دادی خیلی از شما ممنونم. عرضم به حضور شما به عنوان شخصیتی که
توی طیفی قرار میگیری که خواهان براندازی نظام هستند و در حقیقت اگر دو بخشی کنیم اصلاح طلبان و براندازان، فکر میکنم شما تو طیف براندازا قرار میگیری. شرایط که امروز پیش آمده و این ماجرای اسید پاشی و این اعتراضات و اینکه حتی در سیستان و بلوچستان دهی از معلم ها امروز اعتراض کردند و اعتصاب کردند، فکر میکنی که اینا میتوانند؟ چون ما یه تعریف کلاسیک انقلاب داریم، اون نستش که تعریف لینینیست میگوید که بالایی ها نتوانند پایینی ها نخواهند، ولی یه موتوری باید باشه که این از آب به ببره و این اعتراضات وجود داره. جامعه نسبت به اینا خوشبین نیست، بدبینه، وضع معیشتش خوب نیست، همه اینا رو میبینیم. این اعتراضاتی که میشه سرانجامش رو چجوری میبینی؟ آیا اون موتوره رو میبینی توی صحنه وجود داشته باشه که بتونه اینو حرکت بده؟ آیا اصلا میبینی که بالایی ها نتوانن یا پایینی ها نخواهن؟ چجوریه این تعریف کلاسیک رو اگه بخوایم به ایران تعمیم بدیم، شما این صحنه رو چجوری تعریف میکنی؟ بله، به نظرم نکته خیلی مهمیه که شما بهش اشاره کردید. واقعیتش اینه که اون تعریفی که شما حالا تعریف لنینی کردید، برای واقعیت اینه که تعریف کلاسیک و درستیه. برای هر انقلابی مراحل رو باید طی بکنه و در درون جامعه باید امکاناتی فراهم بشه، شرایطی باید فراهم بشه که اوضاع برای تحرک توده‌ای و میلیونی آماده شده باشه، به یک شکل مناسب حکومتی که بر سر کار و عامل تمام این مشکلات رو بتونه به اصطلاح از قدرت پایین بکشه و اداره کشور رو به دست نمایندگان خودشون بدن. البته خب حالا اینی که این اتفاق میفته یا نه، این که به دست نمایندگان واقعی خودشون بسپارن، اون دیگه بحث جداگانه است. واقعیت اینه که در سال 57 در ایران چنین اتفاقی نیفتاد. مردمانی به خیابان ها اومدن، البته با انگیزه های مختلف، با به وجود اومدن شرایط مساعد و کمک های حمایت های بین المللی و کاستی هایی که به هر حال در جامعه وجود داشت، اشتباهاتی که حکومت گذشته کرد، به نوعی شرایط متفاوتی رو به وجود آورد و به راحتی و به سادگی یک گروهی آمدن یک کشوری رو با توجه به اهمیتی که این کشور در تمام دنیا و خاورمیانه داشت رو از دست حکومت قبلی گرفتن. اما در مورد اینکه امروز شرایط کنونی ایران چگونه است و با توجه به این اتفاقاتی که میفته، این نارضایتی که هست، این اعتراضاتی که گاه و بیگاه صورت میگیره، آیا اینا نشانه های آماده شدن شرایط انقلابی در کشور ما هست یا نیست؟ من فکر میکنم که خب از یک سو یک واقعیت مسئله نارضایتی در جامعه ما وجود داره. این نارضایتی هم البته باز به اشکال مختلفه، از سوی هر طبقه اجتماعی با دلایل و به اصطلاح انگیزه های گوناگونه. تا اونجا که به وضعیت معیشتی مردم حقوق بگیر، مزد بگیر فرق نمیکنه، کارمندان دولت، معلمان، فرهنگیان، پرستاران و کارگران و کسایی که به هر حال حقوق بگیر هستند، با توجه به میزان کم درآمدی که اونها دارن و این درآمدها معین و محدوده و مشخص، با توجه به اینکه بسیاری از اونها کارهای دیگری هم انجام میدن به غیر از اون 8 ساعت کاری که به اصطلاح در محل کار دولتی و اونجا که مستخدم هستن انجام میدن، ولی همه اونها بر اساس خبرها و اطلاعات و گزارشایی که میبینیم و میشنویم و حتی به هر حال بر اساس همین اطلاعاتی که حتی از طرف خود رژیم داده میشه، آمارایی که میدن، میزان خط فقر تا چه مبلغی است و تا چه اندازه است، میتونیم بفهمیم که بخش قابل توجهی از جمعیت کشور ما به نوعی دچار یک فقر پنهان هستند و اگر این فقر به نوعی عامل تحرک نشده، به نظرم احتیاج به صحبت و بحث داره و پیگیری برای این مسئله که دلایلش چیه که به اصطلاح این فقر و فشارها هنوز این بخش قابل توجه از مردم کشور ما رو به حرکت در نیاورده. اما حتی اگر این اتفاق هم بیفته، چون بسیاری پیش بینی میکنن که ما در ماهای آینده شاید در اینجا و اونجا شاهد شورش های پراکنده باشیم در برابر وضع بد معیشتی مردم، یعنی فقر
در مناطقی از ایران به جایی رسیده است که مردم حتی امکان تهیه یک وعد غذای مناسب رو ندارن و مسئله سوء تغذیه و گرسنگی امروز در بعضی از مناطق کشور ما به عنوان یک پدیده جدی و واقعی در اومده. نه تنها نمیتونن مشکل گرسنگی رو رفع بکنن، حتی مسئله کمبود آب آشامیدنی هم به عنوان یکی از عوامل به اصطلاح فشار و تهدید در اومده، یعنی تهدید زندگی عادی معمولی کسی که انسانی که در ایران بتونه زنده بمونه. خب همه اینا احتمالا میتونه اثرگذار بشه و در آینده مسبب شورش ها و اعتراضات پراکنده بشه. اما این اتفاقاتی که در تمام در همین سالهای اخیر افتاد، من یک نمونه کلاسیکش و به اصطلاح خیلی رسمی‌ترش رو با هم میتونیم ببینیم. اتفاقی در تابستان 88 افتاد در رابطه با اعتراض به نتایج انتخابات. خب در تهران به عنوان بزرگترین شهر ایران گفته میشه نزدیک به 3 میلیون از شهروندان این به شهر بزرگ به خیابان‌ها اومدن و اعتراض کردن. حالا اعتراضشون بر سر مسئله نتیجه انتخابات بود یا اینکه شعارهایی هم در اینجا و اونجا در گوش و کنار این تظاهرات اعتراضات بیان شد، ولی وجه غالب این اعتراض حول شعار اون رأی من کو بود، اعتراض به نتایج انتخابات. و به نظرم میرسید حداقل بخشی از جمعیتی که به این تظاهرات اومده قصدش این استش که آقا ما خواهان این هستیم که آقای موسوی برگرده و نتایج انتخابات به نفع آقای موسوی یا کروبی برگرده، که البته خب خیال باطلی بود. اما نکته که در اینجا مطرح هست اینه که میخوام اینو بهش اضافه کنم در این رابطه، اینه که این حرکت در تابستان 88 کاملا مشروط بود، سازماندهی داره، یعنی یک سازماندهی نسبی داشت که در رأس اون، یعنی به عنوان به اصطلاح نشانه های ظاهریش آقای کروبی و آقای موسوی بودن، اما در پشت پرده کاملا مشخص بود که خانواده هاشمی رفسنجانی و جریان به اصطلاح جبهه مشارکت آقای خاتمی، تمام اصلاح طلبان به نوعی در هدایت و رهبری و سازماندهی این قضیه دست داشتن به نسبت کم زیاد. اما در یک مقطعی زمانی که این مبارزه داشت به مراحل کاملتری قدم می‌گذاشت و شعارها کم کم داشت تغییر می‌کرد و خشم و کینه مردم داشت به نوعی بروز پیدا می‌کرد که در برابر خشونت و سرکوب ارگان‌های سرکوب نظام بایستن و قرار بگیرن، ما می‌بینیم که رهبران به هر حال سوری این جنبش، یعنی آقای کروبی و آقای موسوی، کم کم عقب نشینی میکنن و به بهانه حصر خانگی اونها به خانه ها برمیگردن و سایرین هم مانند آقای رفسنجانی بعد از اون به صدا شرکتش به عنوان امام جمعه نماز جمعه شهر تهران اعتراض به صدا کلی که نسبت به برخورد به این مسئله میشه، ایشون هم خانه نشین میشه به یک نوعی و عملا جنبش میخوابه و ما دیگه چیزی به عنوان جنبش سبز از تابستان 88 به این سو نمیبینیم. و عملا با توجه به اینکه دیگه آقای موسوی و کروبی هم تقریبا دیگه دست از هر گونه فعالیت سیاسی کشیدن، حالا ممکنه طرفدارشون بگن که آقا تحت فشار هستن و در حصد خانوادگی به سر میبینن یا بهانه‌ای از این دست، ولی به هر ترتیب به غیر از اونها هم هیچ کس دیگه این مسئله رو پیگیری نکرد و آقای رفسنجانی و خانواده آقای رفسنجانی هم کم کم عقب نشینی کردن. ولی این رقابت برای اینکه بتونن دوباره به اهرم‌های قدرت دست بیشتری پیدا بکنن و سهم بیشتری از وضعیت به اصطلاح اداره کشور، امکانات مالی و اقتصادی کشور داشته باشن، اگرچه به اصطلاح هنوز وجود داره و این رقابت‌ها در سطوح مختلف انجام می‌گیره. من اجازه می‌خوام این رو بهتون بگم که حتی در رابطه با مسئله اسید پاشی که شما بهش اشاره کردید، هیچ بعید نیست که این اتفاق با سیاست این دو جناح صورت گرفته باشه، یعنی یک جناح دیگر سازماندهی کرده باشه بر علیه جناح دیگر تا بتواند امتیازات بیشتر رو کسب بکنه، تا بتونه فشار بیشتر رو جناح مخالف خودش بیاره. اگرچه من معتقدم در نهایت هر دوی اینها در رابطه با مسئله حجاب زنان به مسئله مشترکیه براشون و به هیچ عنوان حاضر نمیشن که
دست از این مسئله به نوعی بردارم. من در و برای اینکه این حداقل از این بابت بتونم توضیح خودم رو کامل‌تر بکنم، اینه که آقای روحانی بعد از روزها سکوت روز گذشته در رابطه با مسئله، یا فکر کنم همین امروز اون مسئله رو مطرح کرده، در رابطه با مسئله روشن شدن مسئله اسید پاشی در اصفهان اومده گفته که نباید به سخنان و صداهای مشکوک و نادرست و کسانی که از خان عمومی را تشویش میکنند و دیجهت به فرد و گروهی نسبت نادرست میدهد توجه کرد. مردم معمولا به چه کسی چیز میکردن این جریان اسید پاشی رو نسبت میدادن؟ به گروه های فشار، به بسیجی ها، به گروه های انتظامی، کما اینکه در بین شعارها اینا این بود که میگفتن به یکی از شعارها این بود که گروه انتظامی خجالت خجالت، برای اونها رو مخاطب قرار میداد. یعنی اینی که شماها در این جریانات دست دارید. بعد ادامه میده میگه که تردید ندارم بخش های انتظامی، قضایی، امنیتی و سپاه و بسیج، سایر بخش ها و دستگاه ها تلاش خواهند کرد که این مسئله به نتیجه نهایی برسه. یعنی درست همون سازمان هایی که، یعنی اگر این فرضیه درست باشه که حتی پشت این جریان میتونه جناحی از حکومت باشه، اون جناحی که باید الان پشت جریان اسید پاشی باشه، نیروهای انتظامی میتونن باشن، معذرت میخوام، نیروهای امنیتی میتونن باشن، سپاه میتونه باشه، بسیج میتونه باشه، و مهرها و عوامل به اصطلاح وابسته، یعنی عوامل جنایتکاری که حاضر میشن که دست به هر جنایتی بزنن به خاطر تأمین به اصطلاح منافع شخصی و گروهیشون. ولی درست در همین رابطه آقای روحانی میگه که همین گروه های سپاه و بسیج و امنیتی دارن پیگیری میکنن که عوامل این اسید پاشی رو پیدا بکنن. و در آخر سرم ایشون میگن، یعنی آقای روحانی میگه که تا زمانی که عامل یا عاملین این حادثه دستگیر نشدن، شایسته نیست که کسی، فردی یا گروهی رو به نادرست متهم کنن، چرا که اتهام بی اساس و بی پایه از گناهان کبیر است. خب مردم، این داره به کی میگه؟ داره به مردم میگه آقای روحانی. میگه بی خودی سپاه و بسیج و نیروهای امنیتی رو و گروه های وابسته به اینها رو شما متهم نکنید. اگر این کار رو بکنید، این گناه کبیر است. در صورتی که خود مقامات جمهوری اسلامی به راحتی میان چی میگن؟ میگن آقا این کار رو قدرت های خارجی کرده، قدرت های خارجی توسط عوامرشون اومدن این کار رو کردن. خب آیا اینا اومدن سند و مدرکی نشون بدن که واقعا قدرت های خارجی بودن که اومدن تو اصفهان اسید پاشیدن به روی دخترها و زنان اصفهانی؟ چطور اونجا برای آقای روحانی چنین فتوا دادنها و چنین به اصطلاح قضاوت کردنها گناه کبیره منسوب نمیشه؟ اما وقتی مردم ایران میگن این کار خود شما هاست، کار نیروی بسیجه، کار وابستگان به حزب الله و سازمان امنیت و اطلاعات رژیمه، آقای روحانی در دفاع از همین امنیتی ها و سپاهی ها و نمیدونم بسیجی ها که ظاهرا جناح رقیبشه، از در پشتیبانی بلند میشه تا اینکه نظام حفظ بشه. دادستان کل کشور امروز گفته که سنگ بنای نظام جمهوری اسلامی ایران امر به معروف و نهی از منکر است. یعنی اینه که شما چه مخالف، یکی از شعارها این بود که در اصفهان زنها و دخترها میگفتن نهی از منکر نمیخوایم، نمیدونم امر به معروف نمیخوایم. داستان کل کشور داره به زنان اصفهانی، به زنان تهرانی، به زنان تبریزی، به تمام زنان و دختران ایران میگه که امر به معروف و نهی از منکر سنگ بنای نظامه. و درستم میگه، سنگ بنای نظامه، حجاب زنان سنگ بنای نظامه. زنان ایران در 36 سال گذشته این سنگ بنا رو تکون دادن، این سنگ بنا رو با لگد و مشت و چنگ و دندان میخوان فرو بپاشن، میخوان این ستون رو بکشن بیرون. بنابراین این ستون اگر ریخته بشه بیرون، بر اساس گفته دادستان کل کشور آقای حجت الاسلام سید ابراهیم رئیسی و جناب روحانی، وقتی بیرون ریخته بشه این نظام فرو میریزه. و طبیعتا بسیار منطقیه که هم آقای روحانی، هم آقای خامنه ای، هم آقای خاتمی، هم تمام عوامل قدرت در حکومت اسلامی ایران در مورد مسئله نهی از منکر امر به معروف کوتاه نیان. کما اینکه باز آقای
سید ابراهیم رئیسی دادستان کل کشور میگه که ضمانت اجرای قانون برخورد عبرت آموز با متخلفان و کسانی است که منکر ایجاد منکر میکنن. یعنی چی برخورد عبرت آموز؟ یعنی برخوردی که عبرت بگیرن، یعنی اگر با صحبت کردن و به اصطلاح تشویق کردن و دعوت کردن به اینکه شما حجابتون رو رعایت بکنید، اگر اینا رعایت نکردن باید بلایی به سرشون بیاریم که عبرت بگیرن. اون بلا چیه؟ اون بلا از روز اول پونه زدن به پیشانی دخترها و زنای ایرانی بود. هنوز اینا به قدرت نرسیده بودن، هنوز حکومت اسلامی تثبیت نشده بود. اینا مادران این دختران و زنان جوان یادشونه که در اون زمان با پونس به مقنعه رو به پیشانی زنان و دختران جوان فرو میکردن و حالا با اسید پاشیدن. سید ابراهیم رئیسی میگه که در ادامه صحبتش میگه که قانون امر به معروف و نهی از منکر با اشاره به اینکه در میان به اصطلاح کنترل ها خود کنترلی کارآمدترین نوع کنترل هست، بعد ادامه میده که باید در نظر گرفته بشه. یعنی این کنترل کردن ها در حدی است که بایستی که خود فرد خودش هم حتی کنترل بکنه، بایستی که هر ایرانی مسلمانی در برابر یک زن بی حجاب، یک دختر بی حجاب، این حق داشته باشه که بره جلو و اونو کنترل کنه. این کنترل کردن اگر با زبان شد به قول امام جمعه شهر اصفهان با لسان شد که میکنیم، اگر نشد اسید میپاشیم. واقعیت اینه که جناب بهبانی، این مسئله اسید پاشی واقعا تاثیر بسیار منفی در روحیه و روان همه ایرانی‌ها گذاشته، چه در خارج از کشور چه در داخل ایران. و این خیلی طبیعیه. امروز حتی یه مرد مسلمان که دخترش تحصیل میکنه، دانشگاه میره، مدرسه میره، یا همسرش معلمه، کارمنده، باید صبح از خونه برن بیرون، برن سر کار، برن تحصیل کنن که آینده خودشونو بتونن بسازن. این شرایطی است که امروز به جامعه ما تحمیل شده. حکومت اسلامی ایران خیلی تلاش کرد زنان رو خونه نشین کنه، خیلی تلاش کرد زنان رو از محیط کار اخراج بکنه، کمان که میکنه. درصد زنان شاغل در ایران نسبت به سایر کشورهایی که حتی کشورهای منطقه هستن بسیار بسیار پایینه. اینا نتیجه همین سختگیری هاست، همین سیاست هاییست که حکومت اسلامی ایران از روز اول در برابر زنان ایران به کار برده و امروز با زبان اسید پاشیدن و آتش زدن به صورت دختران زنان میخواد ادامه بده. آیا این نشون میده که بالایی نمیتواند؟ چون که اگر میتوانست خب تن به این کار نمیداد، اسید نمیپاشید، پس نشون میده بالایی نمیتواند. میریم به بخش پایین قضیه و اینکه آیا این پایینی چیکار میکنه، آیا پایینی نمیخواد. من فهم میکنم این بحثی که بیرون هست، یعنی که غربی ها میگویند که ما در پی براندازی نظام نیستیم بلکه خواهان تغییر رفتار هستیم، من فکر می‌کنم این در ایران هم همین شیوه رو میشه شنید، یعنی که در داخل مردم ها دنبال تغییر نیستن بلکه خواهان تغییر رفتار هستن. اینجا رو چجوری نگاه میکنی بهش؟ این بحث رو چجوری میبریم جلو؟ جناب بهبانی، ببینید، من تصور میکنم که مردم ایران، اکثریت مردم ایران، حتی اون قشر و طبقه‌ای که حتی یه رفاه نسبی هم دارن و گرایشات مذهبی هم دارن، تعصبات مذهبی هم دارن، ولی خب اینا اکثرا صاحب فرزندن، صاحب اولادن، جوان تو خانوادشون دارن و واقعیت اینه که امروز نسل جوان، بخش اعظم نسل جوان، نه در ایران، در تمام دنیا به این سادگی به قواعد بازی هایی که حکومت اسلامی در ایران به وجود آورده تن نمیدن. شما نگاه کنید، حتما شما و بسیار از دوستان ما دیدن، پسر برادر این آقای روحانی در امریکا زندگی میکنه، بکنم در نیویورکه. شما چندین عکس ازش گرفتن تو سایت های مختلف، در این فیسبوک هم زیاد پخش شده. ایشون در یه جشنی در نیویورک، یه جوانیست 27-28 سال 30 سال سنشه، رفته اونجا حالا درس بخونه، زندگی کنه یا هر چیزی، یه دختر خانوم زیبای آمریکایی رو روی دوش خودش سوار کرده و داره میگه و میخنده و زندگی میکنه. اگرچه مخالفین حکومت اسلامی این عکس پسر برادر آقای روحانی رو در شبکه های به اصطلاح اینترنتی منتشر کردن و به نوعی به هر حال این رو به رخ آقای روحانی و حکومت اسلامی کشوندن،
اما به نظر من هیچ اشکالی نداشت، چون دلیلش به این دلیل اشکالی به نظر من نداره، البته از نظر اون جوان، که اون جوان میخواد زندگی بکنه، بخشی از زندگی روابط عاطفی و حسی و عشقیست بین آدم‌ها، به خصوص این آدم‌ها در دوران جوانی، هر انسانی در دوران جوانی این تمایلات به طور غریزی و طبیعی درش هست، میخواد بخونه، میخواد برقصه، میخواد لباسی که دوست داره بپوشه، میخواد فرمی که دوست داره خودش آرایش بکنه، چه دختر چه پسر. یه حکومتی تو ایران اومده سر کار، میگه آقا تو این رنگو نپوش، سرتو اونجوری باید بکنی، موهاتو باید اینجوری بکنی، کفشتو پاشنه بلند نباید بپوشی، نمیدونم به جزئی ترین مسائل زندگی خصوصی مردم میخواد دخالت بکنه. خب نتیجهش این میشه. من میخوام برگردم به پرسش شما، که من میخواستم بگم که بخش وسیع از جمعیت مردم ایران علارغم اینکه در ایران رفاه هم داشته باشن، امکانات مالی مناسبی هم داشته باشن، ولی این حکومت رو نمیخوان، چون این حکومت به بخش، به هر طبقه و گروهی از یک جهت اچاف میکنه، زور میگه، تعیین میخواد بکنه. به قول این دادستان کل کشور باید کنترل بکنیم ما همه چیزه. خب چنین مردمانی ترجیح میدن که این رژیم بره، اما طبیعی است هر طبقه و قشری بر اساس شرایط و موقعیت زندگیش، اقتصادیش، اجتماعیش و غیر و ذلک نوع مخالفت خودش هم تعیین میکنه، یا نوع مخالفت خودش هم تا یه حدی بروز میده. واقعیت اینه که جناب بهبانی، خود جناب عالی هم میدونید، تا زمانی که پا برهنگان، گرسنگان ایران پا به عرصه میدان مبارزه در برابر این حکومت نگذارن، تغییر این نظام عملی نخواهد شد. این یک واقعیتیه، چون طبقه متوسط طبقه پیگیری نیست برای تغییر هر نظام، به خصوص این که این طبقه یا سایر طبقات دیگر رهبری نداشته باشن، سازماندهی نداشته باشن. من برمیگردم به اون جریان سال 88، باز تکرار میکنم، سال 88 اگه 3 میلیون در هر شهر بزرگ و کوچک دنیا به عنوان مخالف یه حکومت بیان تو خیابون، کار اون حکومت خودش استعفا میده، میره میگه آقا من در یه شهر 3 میلیون مخالف دارم. مگه انقلاب اسلامی تو سال 57 با چه جمعیتی شد؟ برخلاف ادعا و تصور بسیاری از ما، اکثریت مردم ایران در سال 57 در انقلاب شرکت نکردند. اکثریت جمعیت مردم ایران در خانه ها نشسته بودند، اکثریت خاموش بودند یا از بالکن و پشت بام و پشت پنجره تظاهرات ها رو نگاه میکردند. فکر میکردند که بله این حالا میان و میره و تموم میشه، هیچ اتفاقی هم نمیفته. حالا من به اون بحث نمیخوام برگردم بپردازم، ولی میخوام بهتون عرض کنم با 3 میلیون خیلی کارا میشد کرد در تهران، ولی بدون رهبری انجام نشد. الان هم مسئله اینه، اینا چرا اسید میپاشن؟ اینا میدونن اسید میپاشن، بعدم ارزیابی میکنن، میگن ما اسید رو میپاشیم، مردم میان تو خیابون اعتراض میکنن، حتی میتونن پیش بینی بکنن چند درصد از مردم خواهند اومد، و بعد وقتی هم اگر اومد و اگر دیدن که این اعتراض به نوعی میتونه اوج بگیره، بلافاصله فردای اون اعتراض ریحانه رو اعدام میکنن که بگن یادتون باشه ما اگر کسی رو بگیریم و باهاش مخالف باشیم و اگر بخوایم به راحتی میتونیم، علارغم تمام اعتراضات وسیعی که در سراسر دنیا صورت گرفت برای محکوم بودن ریحانه به اعدام، اینا اعدام کردن، نه به سازمان حقوق بشر اعتنا کردن، نه به اعتراض و به اصطلاح درخواست مقامات رسمی کشورهای مختلف برای نجات جان ریحانه اعتنا کردن. مادر ریحانه شب پیش از اعدام رفت جلوی زندان گریه کرد، دست به دامن خدا شد، همون خدایی که اینها هم ادعا میکنن که اینها مون رو میپرستن، اینها مون رو قبول دارن، دست به دامن همه مقامات شد، دست به دامن ارگانهای این حکومت شد. اما این نظام بدون اعتنا ریحانه رو اعدام کرد به همین سادگی. دلیلش اینه که حکومت اسلامی ایران میدونه مردم ایران ناراضی هست، میدونه مردم ایران این رژیم رو نمیخوان، اما میدونه که مردم ایران رهبری ندارن، سازماندهی ندارن. در سال 57 یک آخوندی به نام آیت الله خمینی نشست تو پاریس، نه فیسبوک بود، نه ایمیل بود، نه تلفن موبایل بود، نه تلویزیون های ماهواره‌ای بود، اپوزیسیون اصلا رادیو نداشت، یه رادیویی بود دست توده‌ای بود در مسکو که اونم شده بود طرفدار انقلاب، شده بود طرفدار آیت الله خمینی. رادیوهای فارسی زبان بین المللی هم به نوعی به طور تلویحی و مستقیم و غیر مستقیم از خمینی حمایت میکردن،
از انقلابیون، از مخالفین حکومت گذشته حمایت میکردن. اما خمینی نشست در پاریس گفت این رژیم باید بره. یعنی قدم به قدم وقتی اومد جلو، شرایط رو وقتی آماده کرد، گفت این حکومت باید بره. به طور جدی استاد و عوامل مختلف هم بهش کمک کردن، عوامل بین المللی، قدرت‌های بین المللی، مراکز سیاسی در خود جامعه ایران، اپوزیسیون پراکنده ایران، اپوزیسیونی که آگاهی نداشت که داره چی کار میخواد بکنه، نمیدونست چی میخواست، نمیدونست از رژیم شاه چه انتظاری داره و در ازای برداشتن رژیم شاه چه حکومتی رو داره میاره. باز شاید به طور مستقیم من هنوز پاسخ شما رو به طور کامل ندادم. اینه که پایینیان نمیخوان، این که شما فرمودید بالایا چون نمیتوانن دست به خشونت، دست به اسیب پاشیدن، ترور، اعدام میزنن، این یک بخش واقعیته. اما بخش دیگر واقعیت اینه که ما باید این رو بپذیریم، باید فروتنانه بپذیریم که حکومت اسلامی ایران نبض جامعه در دستشه. ناتوانی مردم رو به دلیل نداشتن سازماندهی، به دلیل نداشتن رهبری رو اینو میفهمه. تا زمانی که این رهبری به وجود نیاد، تا زمانی که یک نیروی آلترناتیو دموکراتیک به وجود نیاد که بتونه اعتماد مردم رو جلب بکنه، به اصطلاح امید مردم رو ایجاد، در دل مردم امید ایجاد بکنه، نمیتونه اونها رو به صورت میلیونی در برابر این حکومت قرار بده و در نتیجه حکومت از این خلأ به اصطلاح اپوزیسیون، از این عدم حضور، عدم وجود یک نیروی سازمانده و رهبری کننده دست به هر جنایتی میزنه. و واقعیت اینه که جا داره در اینجا بگیم که مسئولیت بخشی از این به اصطلاح فجایع، از این فشار، از این سختی، از این مشقتی که دوچار مردم کشور ما شده، بخشش هم مسئولیتش برمیگرده به جامعه سیاسی ایران، جامعه‌ای که ادعا میکنه مخالف حکومت اسلامی ایرانه، اما 36 ساله که هیچ اقدامی، هیچ قدمی برای به وجود آوردن اون نیروی جانشین نکرده. متاسفانه به نظر من، اگرچه این خارج از بحثه، تصور اینه که اغلب این گروه ها و سازمان ها و گرایش ها و شخصیت ها فکر میکنن به تنهای آلترناتیو هن. یه روزی شرایط آماده میشه، مردم اسم اونها رو خطاب میکنن، میگن آقا شما بیاید ما رو رهبری کنید، شما بیاید کمک کنید، ما این حکومت رو به دستور شما برمیداریم، شما رو میاریم جایی نمیشونیم. واقعیت اینه که این کارو نمیکنن. مردم ایران هوشیارتر از اون چیزی هستن که حداقل در این زمینه ما فکر میکنیم. ازم ممنونم از شما. پس بنابراین من نتیجه گرفتم از فرمای شما که بر اساس اون تعریف کلاسیک، شما اون دوتا عنصر رو پذیرفتی که بالایی نمیتواند، پایینی هم نمیخواهد، ولی اون موتور وجود نداره، بنابراین باید رفت به سمت ایجاد اون موتور. بسیار. حالا بریم به بخش دیگه. ما 15 دقیقه وقت داریم، میخوام که دو این 15 دقیقه آخر به یه موضوع دیگه بپردازم، و اون شما به عنوان یکی از شخصیت هایی که در این جنبش سکولار دموکراسی فعال هستید و بحث سکولاریسم و بحث دیگه فدرالیسم رو مطرح میکنی. در مورد فدرالیسم اخیراً دیدیم که، یعنی شما اعلام کردید که یک نوع فدرالیسم استانی رو پیگیری میکنید، بنابراین نه فدرالیسم قومی زبانی رو، خیر، بلکه یه فدرالیسم استانی رو طلب میکنید. اما اخیراً همین گروه جیش العدل که ادعا کرده که این هواپیما رو هم اونها به زمین زدن، هواپیمای نیروی انتظامی رو اونها به زمین زدن و حرکت‌های آزار ایزایی انجام میده، او هم مدعی است که خواهان یک حکومت فدرال است. فکر میکنی که این چه تبعات داره؟ یک گروهی که اینگونه خشن رفتار میکنه و این رفتار رو داره، آیا این میتونه کمک کنه به ترویج بحث فدرالیسم، یا اینکه این میتونه در حقیقت یه جور ضد تبلیغ یا یه جور ضد اطلاعات باشه این موضوع رو؟ و یا اینکه یه گروه های دیگه‌ای دیدم که نوشته بودن که فدرالیسم قومی زبانی باید باشد و اینها. می‌خواستم ببینم که این رو چجوری، این رو چجوری باید باش تعامل کرد، موضوعی که جیش العدل هم مدعی است که او هم به دنبال فدرالیسمه. آیا این به نفع اندیشه فدرالیسمه، به ضررش؟ چجوریه این صحنه؟ ببینید جناب بهبانی،
همونطور که میدونید چندی پیش وزارت اطلاعات حکومت اسلامی ایران اعلام کرد که ما با احزاب سیاسی کرد هم در ارتباط بودیم، در ارتباط هستیم و در خصوص مسائل مربوط به ایران و من به اصطلاح منطقه کردستان مذاکره کردیم. البته بعد از اعلام این خبر از طرف وزارت اطلاعات رژیم، رهبران دو گروه از سازمان‌های کرد در مصاحبه‌های با رسانه‌های مختلف شرکت کردند و به طور مشخص یکی از رهبران این جریانات آقای عبدالله مهتدی به روشنی تکذیب کردند که ما هیچ گونه مذاکره‌ای با مقامات اطلاعاتی رژیم نداشتیم و اصولاً هم اعتقادی به این نوع ارتباطات با حکومت اسلامی ایران نداریم. اما حزب دموکرات کردستان اعلام کرد که ما ارتباطاتی داشتیم، یک البته ایشون گفتم به توسط یک واسطه، مستقیم این ارتباط نبوده ولی یه واسطه. خب معمولا شما وقتی یه واسطه رو به رسمیت میشناسید به عنوان فرد مورد اعتماد وزارت اطلاعات حکومت اسلامی و اون حزب سیاسی اپوزیسیون، این بدین معناست که یک تمایل دو جانبه وجود داشته و با توجه به شناختی هم که ما از حزب دموکرات کردستان داریم، در گذشتم این حزب به دلیل همین سیاست‌های به نظر بنده البته سیاست‌های نسنجیده تلفات و هزینه‌های سنگینی هم پرداخته و با ارزش‌ترین مقامات رهبری حزب خودش رو هم قربانی این سیاست کرده. اما ظاهراً این حزب درس نیاموخته از اطمینانی که به جمهوری اسلامی و حکومت اسلامی ایران در طی این 36 سال در گذشته کرده. منظورم اینه که این ارتباط وجود داشته برای مذاکره، ولی اون چیزی که جیش العدل اشاره کرد و به اصطلاح گفت هفته گذشته که آقا ما حاضریم با مقامات جمهوری اسلامی ایران وارد مذاکره بشیم، ما خواهان یه فدرالیست هستیم، خواهانی هستیم که آقا ایران به صورت فدرالیسم اداره بشه و یه چنین ادعایی رو کرد. اولا من اینجا اجازه بدید من بگم که من جریان گروه جیش العدل رو با جریانات سیاسی کردی یکی نمیدونم. دلیلش هم اینه که جیش العدل به هر حال در گذشته به شکلهای مختلف مرتکب اعمالی شده که این اعمال اعمال به اصطلاح منطقی به هیچ عنوان نبوده. ترورهای دست جمعی انجام داده، یعنی از آدم های عادی و معمولی، اگرچه این جیش العدل اون موقع به رهبری آقای ریگی انجام می شد و امروز به هر حال رهبری دیگری رو داره، ولی فکر می کنم که بیان یک چنین ادعایی از طرف جیش العدل یا جدی نیست، یعنی برای خود اونا هم جدی نیست. من فکر میکنم این بیشتر یه مانور بود که جیش العدل میخواد بگه که آقا اگر ما دست به خشونت میزنیم، اگر ترور میکنیم، دلیلش اینه که جمهوری اسلامی اهل صحبت و منطق و حرف و گفتگو نیست. اینم واقعیت داره، اما واقعیت اینه که حداقل در دوره‌ای که اعمال خشونت لازم نبوده، جیش العدل رفتار خشونت آمیز داشته و به صورت گروهی و پراکنده و فردی هم این کار کرده و اعمال خشونت آمیزشون هم واقعا به هیچ عنوان قابل توجیه نبوده. ضمن اینکه از طرف دیگه ما حکومت اسلامی رو به عنوان یک حکومتی که با خشونت و با قتل و جنایت بر سر کار اومده و به همون شکل هم هنوز بر سر کار ایستاده میشناسیم. اما وقتی ما از یک نیروی اپوزیسیون، یک نیروی دموکراتیک، یک نیروی سیاسی صحبت میکنیم، این در عمل باید نشون بده که آقا با ابزار انسانی میخواد یک جامعه انسانی رو بسازه، با ابزار انسانی میخواد قدرت از دست یک حکومت ظالم نمیدونم آدم کش بگیره. ولی وقتی خودش مرتکب یک چنین اعمالی بشه، عملا اون اعتماد رو در دل مردم به وجود نمیاره، ایجاد ترس و وحشت میکنه که اینها هم یک مش آدم کش هستن، یک مش آدمای به اصطلاح غیر منطقی هستن. به همین خاطر من این ادعای جیش العدل که میخواد آقا فدراتیو باشه و مذاکره کنه اینا رو قبول ندارم، اطمینان ندارم یعنی. اما اینکه بیان این مطلب از طرف اینا با بیان این موضوع از طرف جنبش سکولار دموکراسی ایران که ما گفتیم آقا ما به فدرات
فدرالیزم استانی به اعتقاد داریم، آیا یکیه؟ آیا این ادعا میتونه نظر ما رو خدشه‌دار بکنه و به اصطلاح این همانیست به یک معنای دیگر؟ به نظر من به هیچ وجه نه. اولا فدرالیزم استانی برخلاف تصور و قضاوتهایی که در مورد شد، ابدا به معنای به اصطلاح زمینه، به وجود اومدن زمینه به اصطلاح سوء استفاده های سیاسی از طرف جریانات سیاسی قومی به هیچ وجه نبود. ضمن اینکه طرح این مسئله در شرایطی صورت گرفت که ما به این نتیجه رسیدیم که برای حفظ تمامیت ارضی ایران و برای حفظ این آب و خاک، همه مردمانی که در ایران زندگی میکنن و شناسنامه ایرانی دارن، صرف نظر از اینکه کرد باشن، بلوچ باشن، آذری باشن، لور باشن، گیلانی باشن، مازندرانی باشن، شیرازی و خراسانی باشن، همه اینها باید با هم متحد باشن. و در این حال این رو هم میدونیم، شما هم میدونید، همه هم میدونن که در کشور ما در طی تاریخ معاصر حداقل بخشی از مناطق کشور ما و ساکنین این مناطق محروم بودن از داشتن یک زندگی معمولی. یک واقعیته که در سیستان و بلوچستان آب و آشامیدنی به اندازه کافی وجود نداره، در سیستان و بلوچستان بیمارستان و پزشک به اندازه کافی وجود نداره، نه به اندازه کافی، حتی بعضی از بیماری‌ها در اونجا قابل علاج نیست. بیمار باید بره به یه استان دیگه، باید بیاد تهران، باید بره شیراز یا باید بره یک منطقه دیگر. خب دیگه حالا بیشتر از اون که دیگه کار نیست، زندگی نیست، مدرسه نیست، آموزش نیست، هیچ درصدی وجود نداره که جوانان منطقه سیستان و بلوچستان به صورت معمول در اونجا درس بخونن، دیپلم بگیرن، وارد دانشگاه بشن، مدرک تحصیلی بگیرن و بعد پزشک بشن اصلا. یک دوستی میگه آقا ما در سیستان و بلوچستان پزشکی که بلوچ باشه اصلا دیده نمیشه. والا من فکر میکنم خب قطعا ممکنه چند نفر وجود داشته باشن، ولی دیده نمیشه. اینا همش نشانه محرومیته. مراکز صنعتی و تولیدی وجود نداره، کشاورزی وجود نداره، مردم اونجا به کار گل واداشته شدن، در جریانات به اصطلاح در جریاناتی میفتن که نتیجه جز تباهی، جز به اصطلاح از دست دادن زندگی چیز دیگری نیست. تومه جریانات گروه های مواد مخدر میشن، تبدیل میشن به گروه های قاچاقچی، تبدیل میشن به گروه هایی که با تمام رنج و مشقتی که تحمل میکنن هیچ امکانی رو برای زندگی خودشون نمیتونن فراهم بکنن. بنابراین ما در این پیماننامه جنبش سکولار دموکراسی اونجا اومدیم به این مسئله پرداختیم که ما معتقدیم بعد از حکومت اسلامی ایران نظام سیاسی سکولار و دموکراتیک بر سر کار میاد، باید حقوق مردمان محروم ایران رو، بلوچ ها رو، مناطق کردستان رو، مناطقی که در البته من در مورد استان آذربایجان و خوزستان طبق حداقل این آمار و این اطلاعاتی که داریم رو اصلا نمیتونم قابل مقایسه بدونم با بلوچستان و بخشای از کردستان، چون حتی معتقدم در طی این سالها در آذربایجان و در استان آذربایجان به عنوان یکی از مراکز صنعتی و کشاورزی پیشرفته نسبت به سایر مناطق ایران در اومده، بازار تجاری خوبی داره، اگرچه الان همین کارخانه تراکتور سازی تبریز دیروز اعتصاب شده و 200 نفر از کارگراش اعتصاب کردن، 7 با سوق نگرفتن، اما این مشکل سراسری است. ولی منتها در این دو استان به خصوص، در سیستان و بلوچستان و در مناطقی از کردستان، متاسفانه هنوز کمبودها و فقر وجود داره. ما فکر کردیم تو اون اساسنامه‌مون به این مسئله اشاره کنیم و بگیم آقا بعد از رفتن این حکومت باید به این مناطق توجه بیشتری بشه، برای اداره این مناطق اختیارات و مدیریت بیشتری رو در اختیار مردمان این منطقه بگذاریم که خود اونها با کمک دولت مرکزی، با بودجه که از دولت مرکزی میگیرن، برای پیشرفت منطقه خودشون دخالت بیشتری داشته باشن. جناب بهبانی، این واقعیت، اگر مردمان یک منطقه در اداره و مدیریت منطقه خودشون حضور فعالتری پیدا بکنن، دلسوزی بیشتری دارن، تلاش بیشتری میکنن، جلوی احتمالاً سوء استفاده گری و فسادهایی که معمولاً از طرف مقامات دولتی و اینها تو هر جامعه‌ای صورت میگیره
به نوعی گرفته میشه و در نتیجه عامل پیشرفت میشه. این هیچ ربطی به نمیدونم فدرالیسم قومی و زبانی و غیر و ذالک اصلا نداره. دلایلش هم همه ما میدونیم. واقعیت اینه که در طی تمام این سالها با توجه به این ادغام جمعیتی که به وجود اومده، این به اصطلاح این ارتباطاتی که به وجود اومده بین اقوام مختلف، ازدواجهایی که صورت گرفته، مهاجرتهایی که صورت گرفته، یک خانواده بلوچ شما میبینید مثلا امروز شاید در اصفهان داره زندگی میکنه، یک خانواده خوزستانی در شیراز زندگی میکنه، یک خانواده کرد در تهران زندگی میکنن. اکثر خانواده های روشن فکر و سیاسی آذری و کردها اینا در تهران تحصیل کردن، در تهران مشغول کار شدن، چه در دوران گذشته چه در دوره کنونی، به کشورهای غربی رفتن، مسافرت کردن. بنابراین فدرالیسم زبانی و قومی عملا میسر نیست. من پدرم اهل کرمانشاست، من در حتی اون سالهای بعد از سالهای دوران جنگ به کرمانشاه میرفتم، دیگه اون کرمانشاه شهر سابقی نبود که شما همه رو ببینید با زبان کرمانشاهی با هم صحبت میکنن. در اونجا گیلانی بود، آذری بود، خوزستانی بود، همه این گروه های به اصطلاح قومی و منطقه‌ای در اونجا زندگی میکردن. نه در کرمانشاه، شما در سنندج هم برید همین شرایط الان امروز پیش اومده، در آذربایجان، در تهران. امروز بعضی از دوستان میگن شما در پیاده‌رای تهران وقتی خیابان تهران را میرید بسیاری از مردمان رو میشنوید که آذری با هم صحبت میکنن، که اینا در ایران بازار رو در اختیار دارن، تجارت میکنن، زندگی میکنن، فرزندانشون به دانشگاه میرن. مگه ما میتونیم فدرالیسم قومی به وجود بیاریم؟ مگه ما میتونیم فدرالیسم زبانی به وجود بیاریم؟ بنابراین این یک برداشت کاملا ناصحیح از فدرالیسم استانی بود که به نظر من متاسفانه یا در اثر ناآشنایی با مفاهیم سیاسی از سوی عده‌ای محدودی بهش دامن زده شد، یا اینکه به هر حال همون درک نادرستی از این مسئله داشتن. بسیار بسیار سپاسگزارم از حضور در برنامه. امیدوارم که به من این فرصت رو بدهید در زمانهای دیگر بتوانیم از دانش شما، تجربیات شما استفاده کنیم. نهایت سپاس رو دارم از حضور در برنامه. متشکرم جناب سعید بهبانی. منم از شما خیلی ممنونم. ممنونم از برنامه پرباری که دارید. من از بینندگان دائمی برنامه شما هستم. براتون آرزوی موفقیت میکنم و از بینندگان برنامه شما هم که تحمل کردن این مدت رو به عرایض بنده توجه کردن بسیار سپاسگزاری میکنم. ممنونم از لطف شما. تا فرصت دیگر بسیار درنگ کوتاهی میکنیم، برمیگردیم در خدمتتون خواهیم بود. همراه ما باشید. متشکرم.